The LG G5 was modular design, the first phone built for fun. اولین جشنواره هفت‌نگاه به جمله کاملش هفت‌نگاه شهر سال 1390 با حمایت شهرداری منطقه 15 برگزار شد. آرزم محضرتون که بنده امیر صحرایی به عنوان دبیر فرهنگی جشنواره هفت‌نگاه الان خدمتتون هستم. برنامه‌ای که داریم الان روی سری کارهای تولیدی فرهنگی داریم انجام میدیم که ورکشاپ داخلی و ورکشاپ‌های خارجی رو می‌خوایم انجام بدیم و سری کارهای تولیدی و اینکه یه جوی که الان حاکمه اکثرا احساس میکنن کسایی که دارن از بیرون نگاه میکنن به این داستان احساس میکنن که یه جوی حاکم هستش که نمیتونن به این راحتی وارد فیلم و فیلم سازی و یا حتی فیلم کوتاه بشن. میخوایم این قرق رو بشکنیم و با برگزاری ورکشاپ ها حالا چه داخل ایران چه خارج ایران کسایی که واقعا علاقه دارن و استعداد دارن بیان یاد بگیرن و ما ازشون استفاده کنیم. ورکشاپ های خارجی منظورتون چیه؟ ورکشاپ های خارجی ما یه سری ورکشاپ ها رو میخوایم کار کنیم حالا توی کشور ارمنستان، کشور ترکیه با حضور اساتید بسیار بزرگ جهانی که بقیه خبرهاش رو ایشالله بعدا خدمتتون عرض میکنه. خب از برنامه نزدیک، برنامه که در نزدیکی دارین یعنی در هفته های گذشته چی؟ ورکشاپی که تقریبا دو هفته پیش داشتیم و امروز اختتامیه این داستان هستش و ورکشاپی که هفته بعد برگزار خواهیم کرد با حضور آقای کامران تفتی روز سه‌شنبه 25 آبان تا جمعه که 28 آبان اگر اشتباه نکنم میشه. چرا کامران تفتی؟ اول اینکه واقعا استاد هستن توی بحث مدرسی و اینکه جوانای ایران خیلی دوستش دارن. کامران تفتی به خاطر همین، چون آقای تفتی که فیلم ساختن تا حالا؟ آقای تفتی که نه فیلم نساختن ولی بازیشون بسیار عالی بوده. شما بیشتر مد نظرتون بازیگریه بس؟ بله بازیگری. مرسی، ممنونم. سلامت باشید. قربان. در واقع جشنواره‌ای که الان در خدمت بچه‌ها هستیم دومین جشنواره گروه هفت نگاه هست که با همکاری اساتیدی همچون آقای حسین آبادی و دوستان از آقای عباس شوقی در خدمت بچه‌ها بودیم. هدفمون هم آموزش و یادآوری یک سری نکاتی هست برای بچهای تئاتری، بچه‌ای که قبلا کار کرده بودن و امسال هم دارن کار میکنن با ما، تا برای ایده‌های بعدیمون برای فیلم‌ها و فیلم‌های کوتاهمون یه سری بچه‌ها رو انتخاب کنیم، یه سری بچه خوب رو که بتونیم تو کارهای بعدیمون ازشون استفاده بکنیم. حالا یه سری نقاط ضعفی توش بود، نقاط قوتی هم هست. مهم اینه که خالصانه و عاشقانه دارن در واقع حرکتی رو انجام میدن و امیدوارم تو مرحله بعدی که حالا چون قبلا ما یه تجربه خارج از کشور داشتیم که خیلی مفید بود برای بچه ها، حتی استادایی که اونور درس میدادن خیلی خوشحال بودن از این ارتباط دو تا کشور. حالا تو مرحله بعدی ما قراره در واقع اتفاقات اینجوری بیفته، طبیعتاً تجربیاتی کسب می‌کنیم که امیدواریم مفید فایده واقع بشه برای مرحله بعدی. درسته. آقای شوقی شما می‌خوان وارد کتاب گینس بشه؟ کی گفت؟ خبرها رسید. نمی‌دونم، امیدوارم. البته خب پول می‌خواد، مثل که یه پولایی باید بدیم. ولی خب خودم که حالا می‌دونم که تعدادش اینا رو که یعنی باید پول بدیم وارد. آره، مثل که برای اینکه
در واقع ثابت کنی که حالا رکورد داری و فلان حرفا، یه پولایی باید بدی اونجا در واقع. بابت چیه این وارد شده؟ خب ببین، بابت خب تعداد در واقع فیلم هایی که کار کردیم دیگه تو بخش مدیریت جلوه ویژه. البته حالا ما چند وقتی هست که رفتم تو پوزیشن دیگه تو برنامه‌ریزی و فیلمنامه‌نویسی، و حالا ایشالا یه فیلم کوتاه ساختیم، فیلم بلندم که در واقع در شرف تولیده، تولید مشترکه بین فیلم. ولی تو بخش مدیریت جلوه ویژه فکر می‌کنم با اختلاف تقریبا خیلی 150 تا فیلم نسبت به نفرات بعدی، در واقع ما حالا تو بخش مدیریت جلوه ویژه این رکورد رو داشته باشیم. چند تا شده؟ چه موردین کنید؟ 300 خورده ای، 350 تا. 300 خورده ای توی چند سال؟ 350 تا در طول 28 سال. 28 سال. زمان کمی هم بوده دیگه. یعنی آره، سالی. البته حالا من بازی و نمیدونم تولید و دستیار کارگردی اینا توش منظور نکردم. فقط بخش مدیریت جلوه ویژه شو دارم میگم. این اتفاق اگه بیفته کی قرار بیفته؟ والا حالا باید اون پوله رو تامین کنیم دیگه. اون پوله رو تامین کنیم. بعضی خوب شه. کسی مثلا ازتون حمایت میکنه که بخواین این پوله حالا بدیم ولی تو ثبت بشه دیگه والا. نه بابا، اصلا صاحب نداره سینما هستن. کی هست؟ کو مسئول؟ اصلا میشناسن عباس شوقی رو؟ اصلا منالات بشناسه. معاونت سینمایی امکان نداره بشناسه منو. اذیت نکنید تو. به خدا اگه بشناسه. شما با آقای ایوب شوقی میشناسی؟ اگه شناخت. نه آیا ایوبی که قطعا میشناسه؟ به خود نمیشناسه. ما به نتاش هم نمیشناسه. بچه ها آره. آقا تو ارمنستان توریست نشسته بود کنار تو پارک، اسم اومد گفت اون میشناخت. تو ارمنستان یه توریستی تو پارک نشسته بود، ایرانی بود. ولی بچه های سینما محالاته. اصلا هنوز کجا میارن میذارن این پوستا رو؟ به خاطر نمیگن کسانی که میارین آدمایی بیارین که فرق ابوالقاسم طالبی رو با محمد علی طالبی بدونه. باید بشناسه یارو چی کار کرده، چقدر زحمت کشته برای اینجا. خب من میتونستم برم بازار تقلب کنم سر زن بچه یارو، هزار تا بامبول در بیارم بعضم توپ شه با این وشو ذکاوتی که دارم. خب اومدم توی رشته سخت ترین رشته دنیا رو انتخاب کردم. یه کسی باید قدر بدونه. تو نمیدونی، من خودم که میدونم که بذار کارم بکنم، جلومو نگیرین لاغر. بخواهیم افشا داور این جشنواره بودین، بچه ها چطور دیدین؟ به نام خدا. داور حقیقی خدای بزرگه. بنده که در کنار شما هستم در رابطه با صحبتی که برای کار بچه ها شده، چون دارن گام اول رو در این راه بر می دارن، خب طبیعتاً طبق فرمایش آقای شوقی اگر کسی بیاد نقطه ضعف های آدم رو بگه، آدم تلاش میکنه که بهترین بشه. اما نه، اگر برعکس باشه ممکنه همونجا در جا بزنه. منم براشون آرزو میکنم که موفق باشن. فعالیت‌های هنریتون الان در چه حالیه وضعیت؟ واقعیتش من یک سال خورده‌ایه که فعالیتی نداشتم. اخیراً یک کار کوتاه داشتم توی کیش انجام شده. حالا بعد از اینم ان‌شاءالله به اذن خدا کار رو شروع میکنم. چون من دوران سختی بیماری رو گذروندم. همونطور که یکی از دخترای به اصطلاح رشته هنر فرمودن که چهرم عوض شده، یه مقدار ضعیف‌تر شدم. علتش بیماری سختی رو پشت سر گذاشتم و به لطف خدا و دعای دوستان شفام رو گرفتم. الانم در کنار شما. پس به زودی انشالله شاهد فعالیت گسترده‌تون خواهیم. بله، من چند تا پیشنهاد کار داشتم که انشالله به اون تایمش برسه پیش تولید که اوکی بشه. قراره که یه چند تا تلفیلم و سریالی که باشون همکاری کنن. کار هر کسی نیست بیاد جلوی دوربین، یا کار هر کسی نیست بیاد بشینه سخنرانی کنه. چه برای دو نفر سخنرانی کنی، چه برای یه جمعیت تعداد بالا. به هر حال من واقعا آرزوی قلبیم اینه دوستان بزرگترین ببین، همه این صنف علی‌خصوص بازیگری رو دوست دارن، ولی آیا واقعا میتونن بازیگر بشن؟ اول باید خودشون بدونن، اول باید کلاشون رو بردارن بذارن که آیا من میتونم یا نمیتونم. اگر تونستن اومدن جلو، باید دیگه دنبال هدفشون برن. این راه خیلی سختی داره، یعنی کسی که سختی نکشه به جایی نمیره.
عرض کنم که تجربه خوبی بود. بالاخره ورکشاپی بود که به قول معروف کمک میکرد برای اینکه آدم یه تجربه بیشتری داشته باشه برای جلو دوربین بودن. من کلا خوب کار کرده بودم قبلا، کار کوتاه، ولی خب گفتم که میگم که از آقای حسین آبادی یا بقیه اساتید اگه نکاتی از چیزی از بهم بگن کمکم کنن که ایرادامو برطرف کنم. الان دوست داشتین به جای کی تو سینما بودی؟ به جای کی تو سینما بودم؟ من دوست داشتم به جای خودم تو سینما بودم، جای کسی نبودم. یعنی به جایگاه اصلیتون رسیدین؟ نرسیدم که، ولی قاعدتا دوست دارم خودم باشم، جای کسی نباشم. اون جای کسی اون خودش هست دیگه، چرا من برم جای اون؟ هر کسی به جای خودش باشه. چند تا فعالیت هنریتون بود؟ راستش اولین فعالیت جلوی دوربینم بود که برای خودم تجربه جالبی بود، ولی خب قبلش هم کار تئاتر و نمایشنامه خوانی و کارهای نوشتن و نویسندگی و اینا بیشتر انجام دادم. چرا جذاب بازیگر براتون؟ احساس میکنم که آدم میتونه واقعا اون دنیای مختلفی رو تجربه کنه و اینکه وقتی بتونه روی آدما تاثیر بذاره، این تاثیرگذاری رو دوست دارم. از این لحاظ هم جذاب. نگاهتون به بازیگری چطوریه شما؟ بازیگری به نظر من جاییه که یه بازیگر میتونه همه رویاهاشو به تصویر بکشه و خب خیلی حس قشنگیه. اون چیزی که تو ذهنته و هیچ جایی شاید مثلا واقعیت نداشته، یهو میتونی به تصویر بکشی با همه وجودت، با همه حست، و این خیلی جذابه به نظر من. درسته. الان تجربه خوبی بود براتون این جشنواره؟ بله خیلی عالی بود، خیلی دوست داشتم. با اینکه یه مقدار موضوع فیلم خب متفاوت از زندگی من یا شاید زندگی خیلی ها از عزیزان بود، ولی خب خیلی جذاب بود.